ما میخواهیم که همین سرکمون جور شوه. این قشلاقای من که غار داره، این دره داره، اینا بند غلطه مقصد بند پرتوان کمک بیکار استن. مقصد یک چیزی پیدا شوه که مصروفیت پیدا کنه. این زن است مرد است، مقصد به همون کارشون مصروف باشه دیگه. بعد از او خاصی ما همیز مسئله است که مکتب علم و دانش یکی از جمله فرهنگ‌ها است و ستون فقرات دولت است. خدا ساز نداریم، خدا ما کوزمین استک دیگه زندگی من تلخ است. کلینیک ساز نداریم، خدا نمی‌جون دکتر نداریم. ایدس به سرکی و ایدس به چیچمون کوش دیگه دکتر نیافتیم. سود میبرند. تقاضای من است که همه افغانستان به یک رقم کمک شود. مثلا ما در جایی میشنویم که شب روز جنگ است، سرک هم را قیر میشود، ولی در بدخشان هیچ نه جنگ است نه القاعده و نه هیچ چیز. کمک بسیار کم است. اگر من رئیس جمهوری افغانستان میشدم به ملتم خدمت میکردم، به هر نوع که میشد، نه که در یک رای گندگی دیگه خرج کنم. ما په نظر کې دغه د هوا حالات چې دي، دغه د سرکونو له خاطر چې دي، دغه خاکبات چې دي، موږ د خپل دولت څخه غواړو چې دغه مشکل ته توجه وکړي او د خلکو صحت وژغوري. خود همین تغییرات است. یک تغییرات میاد که خوب است، یک تغییرات میاد که جنگ جدل است، تپا به تپا است. این همین تغییرات میاد دیگه. خود همین انقلاب است. یک وقت میشه که آرامی است، هیچ گپی نیست. وقت میشه یک گام میشه با سنگر تیغه و تیغه. My message for them is that never ever accept this short-term, quick impact projects as an achievement. They may be achievement for a couple of years, but the history will show you and will prove that this will not work for longer term. I want to be a pilot and to make for Afghanistan something, for the child of Afghanistan. I want to be for women, to be doctor, to be police.